مورد اینپوت صحبت کردیم. من یه ذره رو کوچیک‌ترش می‌کنم. در مورد اینپوت صحبت کردیم، گفتیم میتونیم اینپوت بگیریم، میتونه در واقع استرینگ باشه. یه متداش اومده بررسی کردم، متدش زود. متداش رو بعدا میتونیم در واقع یه ذره بریم جلوتر متدها رو یاد گرفتیم. آخر اینکه متدها و فانکشن‌ها رو یاد گرفتیم، من شروع می‌کنم استرینگ رو تمام متدهاش رو برای دونه دونه آرای‌ها رو تمام متداش رو دونه به دونه بهت میگم که متوجه بشی. میام اینجا من این رو به عنوان ورودی گذاشتم، درسته؟ خب من میتونم عددی بگیرم. میام بگم SUT مثلا پلیز اینتر مثلا نامبر x. خب برمیگردم میگم اینت x. من میگم اینپوت دات نکست اینت. چرا دارم میذارم اینت نکست اینت؟ چون ایشون از نوع اینت. میگم مقدار. دوباره میگم SUT پلیز مثلا اینتر نامبر y. میگم اینت y و اینپوت دات نکست در واقع اینت بشه. درسته. حالا من میتونم اینجا برگردم میگم SUT x رو چاپ کن و بیا y رو چاپ کن. خب شیفت آلت F10 رو میزنم و میاد برای من شروع میکنه شیفت آلت F10 و دیتا رو، حالا دیتا شما میزنید، میزنم 100 200 و میاد برای شما چاپ میکنه. خب اگر بخواید در واقع از نوع فلوت باشه، خب ایشون رو در واقع چی میذارید؟ اصلا در واقع اینجا فلوت میزنم. برمیگردم میگم خب از نوع فلوت باشه. فلوت در واقع میگم x، برمیگردم میگم next یا input dot next float. میزنیم فلوت و ایشون از نوع فلوت خواهد بود. فلوت در واقع y، برمیگردیم میگیم input dot next float و SOUT رو میذاریم و x رو و SOUT رو میذاریم مقدار y رو شیفت آلت F10 رو میذاریم برامون بیاد. اینجا دیگه شما میتونید عدد چی بذارید؟ 8 1 ممیز مثلا 2 3 5 6 اینجا 1 ممیز 6 مثلا 4 هر چیزی رو میاد داره چاپ میکنه. حالا دقیقاً میتونید برای دابل هم همین کارو انجام بدید. دابل رو بزنیم و این دیگه بشه نکست فلوت بشه چی؟ دابل. دونه دونه میتونی همین کار رو نکست دابل و حواست باشه که ایشون از نوع دابل باید باشه. میاد به این شکل قرار بگیره و میتونه مقدار بیشتر. دیگه چه میدونم، اگه میخوای ترو فالس بذاری نکست بولیان، اگه میخوای بایت بذاری نکست بایت، اگه میخوای شورت بذاری نکست شورت، همین مقادیر هستش و شما میتونی ازش استفاده. خب سوال در مورد اینه. اوکی.